آنکه هدفش تنها و تنها رستگاری انسان نباشد، درد و درمان توده ها را نداند و نشناسد، روشنفکر نیست، دزدی است که با چراغ آمده. خب همه به شما به عنوان یک شاعر اجتماعی نگاه میکنن. این شکل الهامی که شما میگین خب این به جای خودش محفوظ یک واقعیتی رو داریم برای ما تعریف میکنیم، ولی شعر شما خیلی اجتماعیه. خب به هر حال تجربه اجتماعی اون که گفتگو نداره، به هر حال تجربه اجتماعیه. ولی اینکه این تجربه اجتماعی چطور تبدیل میشه به یک موضوع شعری و به صورت یک شعر عرضه میشه، خب این برای خود منم مسئله است. بر کدام جنازه زار میزند این ساز، بر جنازه کدام مرده پنهان میگرید این ساز بی زمان، در کدام غار بر کدام تاریخ میموید این سیم و پنجه نادان. بگذار برخیزد مردم بی لبخند، بگذار برخیزد. زاری در باغچه بس تلخ است، زاری بر چشمه صافی، زاری بر لقاح شکوفه بس تلخ است. زاری بر شراع بلند نسیم، زاری بر سپیدار سبز بالا بس تلخ است. بر برکه لاجوردین ماهی و باد چه می کند این مدیح گوی تباهی؟ مطرب گورخانه به شهرندر چه می کند زیر دریچه های بیگناهی؟ بگذار برخیزد مردم بی لبخند، بگذار برخیزد. به عنوان کریتیک اجتماعی خب یه جایی این چیز رو به من، این اسم رو بندی گذاشتن، ولی کریتیک اجتماعی که نتونه دهن باز کنه چجور کریتیک اجتماعی، چجور منتقد اجتماعی هست دیگه. همه چیزمون باید به هم دیگه یه دست باشه. با این همه ای قلب در بدر از یاد مبر، که ما من و تو عشق را رعایت کرده ایم. از یاد مبر که ما من و تو انسان را رعایت کرده ایم. خود اگر شاهکار خدا بود یا نبود. جالبی قضیه همینه که میگی مثلا چاپ بشه نشه ولی با همین حال پیگیر کار میکنین. پیگیری نیست، بوز کلفتیه. لغت چه عوضی بکاریم به بوستم کلفته و از رو نمیرم. شاملو شعرش خودشه، یعنی زندگی شاملو رو نمیشه گفت زندگی شاملو و شعر شاملو، این دوتا یکی. حتی شاملو تو عاشقانه ترین شعراش باز اجتماعی ترین شعراش. اشک رازی است، لبخند رازی است، عشق رازی است. اشک آن شب لبخند عشقم بود. قصه نیستم که بگویی، نغمه نیستم که بخوانی، صدا نیستم که بشنوی، یا چیزی چنان که ببینی یا چیزی چنان که بدانی. من درد مشترکم، مرا فریاد کن. درخت با جنگل سخن میگوید، علف با صحرا، ستاره با کهکشان، و من با تو سخن میگویم. نامت را به من بگو، دستت را به من بده، حرفت را به من بگو، قلبت را به من بده. من ریشه های تو را دریافتم، با لبانت برای همه لبها سخن گفتم، و دستهایت با دستان من آشناست. در خلوت روشن با تو گریستم برای خاطر زندگان، و در گورستان تاریک با تو خوانده ام زیباترین سرودها را.
زیرا که مردگان این سال عاشق ترین زندگان بودند.